میدونستی ژاپن تنها کشوری که تونسته تو خاک اصلی امریکا تو جنگ جهانی دوم بمب بندازه؟ داستان از اوایل دهه 1940 شروع شد که امپراتوری بزرگ و قدرتمند ژاپن در میانه جنگ جهانی دوم تصمیم گرفت قدرت خودش رو تو آسیا و اقیانوس آرام گسترش بده. ژاپن به دنبال منابع حیاتی مثل نفت و فولاد بود، ولی امریکا با تحریم‌های شدید اقتصادی به ویژه تحریم نفتی سال 1941 مسیر رو مسدود کرده بود. ژاپنی‌ها می‌دونستن تنها راهشون برای بقا ضربه بزرگ به امریکا و تضعیف توان نظامی اون در اقیانوس آرام. اما یه مشکل اساسی وجود داشت. فاصله ژاپن تا خاک اصلی امریکا هزاران کیلومتر بود. جنگنده‌های ژاپنی به هیچ وجه نمیتونستن این مسیر طولانی رو بدون پایگاه یا سوخت‌رسانی بین راهی طی کنن، چون فناوری ساخت هواپیماهای برد بلند رو در اون زمان نداشتن. به همین دلیل دانشمندها و استراتژیست‌های ژاپنی دنبال یک راه حل ابتکاری رفتن. اونها نیاز داشتن بدون هواپیما و بدون خلبان خاک امریکا رو هدف قرار بدن. اینجاست که یه ایده عجیب ولی به شدت خلاقانه شکل گرفت. تو سال 1920 پروفسور واسابور اوگاوا، یک هواشناس ژاپنی غیر نظامی، جریان بادهای بسیار قوی رو در ارتفاع 10 تا 15 کیلومتری زمین کشف کرده بود. این بادها که بعداً جت استریم نام گرفتن، سرعتی تا 300 کیلومتر در ساعت داشتن. اوگاوا مقاله‌ای رو در این باره قبلا منتشر کرده بود، اما آمریکایی و غربی‌ها بهش اهمیتی نداده بودند. یک دهه بعد سرهنگ سویشی کوساوا که تو مؤسسه نظامی و پژوهشی فعالیت داشت، این تحقیقات رو مطالعه کرد و ایده انقلابی به ذهنش رسید. چرا از این بادهای طبیعی قدرتمند برای حمله استفاده نکنیم؟ نتیجه شد عملیات فوق سری فوگو، عملیات بمب بالوندار. اونها بالون‌هایی به قطر 10 متر از جنس کاغذ برین ساختن که پر از گاز هیدروژن بود. این بالون‌ها بمب‌های آتش‌زا رو با خودشون حمل می‌کردند و در فاصله نوامبر 1440 تا آوریل 1945 از طریق بادهای جت استریم در مدت 3 تا 5 روز خودشون رو به آمریکا می‌رسوندند. اونها با طراحی یک مکانیزم اتومات ساده، زمانی که ارتفاع بالون کم میشد، با رها کردن اتوماتیکوار کیسه‌های شن دوباره اون رو در مدار لازم قرار میدادن. اما سوال اصلی اینه که چرا امریکا با وجود سیستم‌های دفاعی قدرتمندش نتونست جلوی این بالون‌ها رو بگیره؟ واقعیت اینه که بالون‌ها هیچ سیگنالی نمیدادن، خلبانی نداشتن و بسیار آرام حرکت می‌کردند و پدافند هوایی امریکا برای مقابله با هواپیماهای سریع طراحی شده بود و رادارهای اون دوره نمیتونستن اجسام کوچک و بی صدایی رو در اون ارتفاع بالا شناسایی کنند. ژاپن در مجموع 9300 بالون رو پرتاب کرد و از این تعداد تقریبا 300 بالون موفق شد به خاک آمریکا برخورد کنند. اکثر بالون‌ها البته در اقیانوس سقوط کردند یا اساساً منفجر نشدن، اما تو ایالت اورگن یک بالون منفجر نشده باعث مرگ 6 نفر شد. این حادثه به عنوان تنها تلفات ناشی از حمله دشمن در خاک اصلی امریکا در کل جنگ جهانی دوم ثبت شده است. این اخبار میتونست شوک بسیار مهمی رو در جامعه امریکا به وجود بیاره و اساساً رسیدن این بالون‌ها به خاک امریکا موضوع مهمی بود که میتونست افکار عمومی امریکا رو در جنگ به هم بریزه. اما امریکا تونست با سانسور کامل باعث بشه که هیچ خبری از این اتفاقات منتشر نشه. رسانه‌ها توسط دولت ملزوم به سکوت شدن تا ژاپن نفهمه که آیا بالون‌ها مؤثر بودن یا نه. این استراتژی مهم رسانه‌ای باعث شد که ژاپنی‌ها کم کم از اون دست بکشن. به گفته تحلیلگران نظامی برجسته جهان، پروژه فوگو یکی از نوآورانه‌ترین و خلاقانه‌ترین حملات نظامی قرن 20 بوده و میشه گفت که یکی از نمونه‌های حمله هوایی بدون سرنشین یا پیشگام پهپادها به حساب بیاد. حتی رد پای الهامش رو در توسعه فناوری‌های بدون انسان یا هوشمندانه میشه دید. اما بریم سراغ تحلیل خلاقانه این اتفاق. این ماجرا نشون میده که نمونه‌های نادر از خلاقیت در دل محدودیت هاست. خلاقیت ژاپنی‌ها نه از تکنولوژی پیشرفته، بلکه از توجه عمیق به محیط اطراف، تحلیل جزئیات علمی و استفاده از امکانات در دسترس متولد شد. اونها تونستن مسئله خودشون رو به درستی باز تعریف بکنن. باز تعریف یکی از کلیدهای مهم در کارهای خلاقانه است. یعنی اینکه اونها به جای اینکه بپرسن چطور با هواپیما به امریکا برسیم، پرسیدن چطور بدون هواپیما به امریکا برسیم. این دقیقاً همون چیزیه که در منابع معتبر آموزشی خلاقیت بارها بهش اشاره شده و میگن خلاقیت یعنی باز تعریف درست مسئله، نه فقط حل اون. اینجا مسئله حمله نبود، مسئله رسیدن بود و راه حل از دل طبیعت بیرون اومد. در پایان باید بگیم که این داستان یک حقیقت تلخ رو یادآوری میکنه که جنگ همواره ناعادلانه است، اما وقتی قدرت‌های فاسد و قلدر حاکم میشن، دنیا گاهی نیاز به مقاومت خلاقانه داره. ما در پلتفرم بانک جادویی سعی میکنیم با تحلیل کاربردی خلاقانه‌های جهان در حوزه‌های مختلف بتونیم تکنیک‌هایی که موثر بوده رو بیرون بکشیم و با هم مشق کنیم.